برای عروس و شه نازنین تمنا میکنم. آن خداوندی که جان و دل آفرید، محبت آفرید، بگذاران آفریننده نکاح و وصال شما را حفظ کند و در این روز پر از سعادت بار دیگر از نام خویش و تبارانی که در بدخشان هستند، در ونج هستند، در تاجیکستان هستند، از نام ایشان شما را بار دیگر تبریک و تهنیت میگویم و از نام کلیت این بزم بار دیگر تهنیتتان میگویم. از نام اغلاده شهرمرد، از نام اغلاده عروس و کل میهمانان و دوستان تشکری ایشان را میرسانم که این نزده ها با عروس شه بوده. عروس شه نازنین بخت و سعادت یار شما باد، خداوند مددگارتان باد. هرچه را ابتدا و انجامی است، هرچه را انتمام و فرجامی است و فرجام این بزم با محبت است، فرجام این بزم با سرود و ترانه ها است و شما رهسپار خانه محبت و عشقتان میشوید. بگذار در گیر و دور زمانه خداوند یار و مددگارتان باشد و میگویم خواهم به همه راه روان راه سفید، خواهم به همه شام روان صبح امید، خواهم که همه بروی دنیا باشند چون سبزه میانه زمین و خورشید، چون سبزه میانه زمین و خورشید. دوستان عزیز، ما لحظه رسیده است که سروده های آخرین حافظان صدا دهند و ما با شما خداحافظی میکنیم. این لحظه باشد در اختیار شما. گروه حافظان بدخشانی هستند. باز از سر ما گذشت یک روز دیگر، آهنگ و ترانه های دلجوی دیگر خواهیم که خدا نصیب ما گرداند. امروز با فردا و همه روز دیگر، امروز با فردا و همه روز دیگر. برای حافظان ما در خدمتتان هستند. تویتان مبارک باشد. روح سفید و زندگی